ارسلان توریست قد کورچو ویفتم جیبتم 500-600 سوم دونگا ماش 500 ماش هم قد گذارچو اسید نیست توریست ماش 650 سوم قد زندگی نبردیم 650 سوم ارد زیزم خورد ایتا تردو کارتشکات هم ماش خیز نیست خریدم اوشاک برنج روغن وقت سوم کارتشکا نسویده تا گذارش دوست 650 سوم قد جیرم دویم سولم توریست بود میقدر بود دوست گذر بود من رحیمه دورانشوی و 32 سال است که من در این حالی چور زندگی میکنم. در مکتب کار کردم، معلمه زبان انگلیسی بودم. سالهای پیش فقط یک هومستی بود. این هومستی هم از یک ارگانیزاتور جتزیکی است، از وی بود. ما در اونجا یک مردک شویچار مردک پیر اومد و کمی مشکلی داشت. با من زبان انگلیسی فقط من اینجور میدونستم. با وی اوری دودم. اومد پیش من، یک روز دیگر پیش من شست و لیکن از من اون وقت اون هومستی نبود. پیش من موند و بعد رفت شویچار و در اونجا در همه اینترنت و نوم مرو نوشتگی بود و پیش من از همون سال سر کرده هر روز یک تا دو تا سی تا خیلی اومدن و همین خیلی خونه من هومستی شد. من 5-6 سال شد که از من بسیار میمون است. در یک سیزن 50-60 نفرم می بود. از همه کشورون پیش من می بیان، از گرمانیا و از امریکا و از ماه اپریل می بیان، کم می بیان و از ماه مای می گیریم. از ماه مای تو نویبر هم کم تو اکتبر 5-6 هزار سومون میتیند. لیکن بعضی وقتا میشد که تو 18 هزارم میشه، 15 هزارم میشه. در اینجا نه من فقط هومستی دارم، در اینجا 8 هومستی هستند. همه هومستی‌ها هم سو کار نمیکنن. برای همین درآمد قدر دیگر درآمد نداریم و فقط همین درآمد ما همین از توریست بود و از چورو و دور زمین امسالین از برای تسلی شده بسیار تنقصی میکشیم. ماشا مرو یمسی میکرونا ویروس تلفن تران کنه. تمیت مکتب تران ساز چیزی این تمالی مکتب خلاص سبز شد صادق مثل چند شتوک بدن است. وزم سلطان و گلنور 53 ساله. ماشم دستگاهی از خوک نفریدن. ماش دویم از من توریست چیز قد کار کنم. بوفندگی بیفتو جیبتو. اسی سال نسرت ماش جریب مریب فکات رید. ماش واخ رید. ماش سونکا پونکا رید. فکام بیفت. یه نسرت سبدو خو بعدم ناچو. کاندم شتا چو در برونکول گاستینز. کام پدی هر ریزه. توریست نیست اسی. ارسلان توریست قد کورچو ویفتم جیبتم 500-600 سوم دونگا ماش 500 ماش هم قد گذارچو اسید نیست توریست ماش 650 سوم قد زندگی نبردیم.
60-50 سال ارد زیزم خورد. ایتا تردو کارتشکا تر ماش خیز نیست خریدم. اوشک برنج روغن. وقتم کارتشکا نسیده تا. گذارش دوست که 650 سال قد چیرم. دویم سالم توریست بود میقدر و دوست گذار بود. ماشر سال لیوم دوست که اردم ماشر کنی چیزن حکومتن. ماشر ایچی اردم مینه چی بود. ماش مس خویش کنم دوست که اردم ماش مس دوست خورد چیز کنم. دوست که لبت تر پروخ کنم. یاش لبت دوست که سو دوستی تر دیگر شلوقیم بودم خاریم بودم. یوردم ماشر نکنی زارا پیزم زد. هیچ چیزی ماشر نچید. پیش در امین روحو از موشینو از خطویو از خوروغ از همه جو موشین پر اومد بور می آوردن امین خیلی فروش با بور می آوردن لیکن امسال نیستین خیلی برای مردم امین علی چور بسیار مشکلی چون که ما برای اینجا نداریم یگون سبزوات نداریم یگون رستنی یگون چه نداریم فقط برای خریدن وزر خریدن هم نیست امین خیلی پول نداریم که میخریم لیکن هر سالهای پیش پر سال هم خیلی مردم می اومدن از پیش پویا می اومدن با گوشت و قیمق همین خیلی قطعی میکردن ولیش میکردن این سال ویو هم بسیارتر نمیبین از برای همین کسلی شده نه ولیش کردن میتونیم نه یکون چه گرفتن میتونیم میبیاد پولم نداریم پنسه مو اولی هم ناومده است لیکن من امیدوارم که نه از سال آینده نه از ماه دکبر ینور تنجی باشد همین کشوده شود همه روح مردم بودر همین کور خود سر کند که همه مردم بودر در بسیار مشکلی به هستند